و بریم یه لیتس پلی حداقل داشته باشیم از گراویتی راش 2 کیچیرو تایامایا تو چی اسمش؟ او مای گاد اسم کارگردان چرا باید الان یادم بره؟ یه ذره چیزا عوض شد، یه ذره فول گیم ها عوض شد. لیتس پلی خواهیم داشت، فول گیم احتمالا نخواهیم داشت، بخاطر اینکه مقدار پروسه سخت و چیزه. اه، دوست ندارم اینو بگم، من واقعا فول گیمر رو خودم دوست دارم، حالا هر چقدرم کات میشه یک تجربه کلی میده از قضیه و در تلاش خواهم بود که فول گیمر رو چند داشته باشیم، ولی خب shit happens. من در تلاشم که فول گیم بذارم. قشنگ هم میم چیز است The Duality of Man. از این طرف که رو مثلا هم گراویتی راش میسازه هم سایلنت هیل، از اون طرف کارگردان سایلنت هیل 2 هم سایلنت هیل میسازه، هم کریبی با چیز کریبی بود رو انیمال هوریزن کار کرده بوده، میدونم چی انیمال کراسینگ. نه اونو بعید نفکر کنم اشتباه میکنم. آلردی آی کن تل قشنگ بازی خیلی خوشگل‌تر و بهتره دیگه، محدود به کنسول پی اس سی بود. چی بود نسخه یک روم بوده، روم نیستش که بخواد یه دونم ریمستر بشه. با یه بازی به شدت خاصه که پیشنهاد میکنم، به نظرم هر کسی باید تجربه کنه، مثلش نیست واقعا. این شکل بازی کردم با جاذبه و کلا این چیزی که داره، اول شخص هم شد حتی. و خوشحالم، واقعا خوشحالم نسخه 2 از این بازی وجود داره و چرا این ریمستر نمیشه ها؟ اصلا نمیگم ریمیک، اصلا همینو پورت کن، ریمستر چیه؟ looks beautiful. به ادیت ولی what? Actually I'm surprised. What the fuck man. فکر اوریجین چیز what the fuck. بیا خب کلا داشتم با یه تصور دیگه داشتم میمدم جلو، از اول که که اوکی این اوریجین فلان ویسار گذشته، بعد هنوزم ممکنه maybe I don't know. دیگه والا با شکل چیزایی که توی نسخه یک مطرح شد دیگه، هر شکلی از قضیه میتونه واقعا بره جلو. حالا باید ببینیم شکل زبان ها اینجوری به نظرم، یعنی بعدیش اینه دیگه، تنها بعدیش اینه. الان من باید به محیط نا کنم، تو شرایط مثلا درگیر بشم، میورس بشم، ولی در ازاش چشم فقط به پایینه که موقع یه دیالوگ از دست ندم. میگم من حتی مثلا یه موقعی بازی ژاپنی هم مثلا با اینکه وایس اکتینگ ژاپنی رو دوست دارم، بعضی موقع سعی میکنم مثلا بار اول انگلیسی برم که چیز باشه، وابسته به شکل بازی، بگه چقدر وایس اکت داره ژاپنی خوبه یا انگلیسی بد. مثلا انگلیسی برم که زیاد به ساب تایتل توجه نکنم، فقط هر جا مثلا کم آوردم یا دیگه اصلا نشینم به ساب تایتل سر نکنم. ولی الان بشم کنم پایین اوکی، الان اونقدر چیزی نیست. به نظر مثلا یکی از چیزایی که قضیه رو حل میکنه، بخوام پیشنهاد بدم، خب نمیدونم شاید توی یه سری بازی‌ها کار نکنه به نسبت بازیه، چون این چیزی که میخوام بگم کار میکنه اینه که تو یک سری سکشن ها رو حالت ویدئو توری بتونی واسه خودت تکرار کنی، یا خیلی ساده یه تکست لاگ داشته باشی. تکست لاگ کلا به هر بازی کمک میکنه به نظرم، ولی حالا بازم به یه سری بازی نمیاد، میگم بازی واسه دایرکشن بازی یا حالت ویدئویی داشته باشی که مثلا یه سری جا رو بتونی چیز کنی، به نظرم جالب میشه. حالا همچین پیشنهاد چیزی هم نیست، خیلی سطحیه دیگه، اینجور پیشنهادا خیلی سطحیه، یعنی توی اون لحظه اول شاید کار کنه مثلا، ولی به جاش هزار تا خطای دیگه به خودش داشته باشه که واقعا بگه اوکی این اصلا یک کریتیو چویس نیست، یعنی یک انتخاب اشتباهه که برعکس میرینه به همه چی. عذر میخوام دارم اولش باز میکنم، ولی
نمیگم پیشنهاده که میدم مثلا واش جینیسی پشتش، اما پیشنهاد سطحی که مثلا بیاد تو ذهنم میدم که باعث بشه خودم فکر کنم ببینم اوکی خطاهاش چیه، چطوری میتونم بهترش کنم، چطوری میتونم خطاشو بگیرم. ولی حالا الان وقتش نیست کنین چین یه بحثی که میتونه سر هر بازی باشه، نه فقط حالا این به خصوص بریم درگیر اثر بشیم و اوکی. گاچا فقط جون مادرت با چیزهای جدیدی که قراره طرح کنی خواهش میکنم تمام سوالایی که از نسخه یک و جواب بدی رو به ما جواب بده، ممنونت میشم. ولی ببین این آرت دایرکشن درست، یک تصمیم درست و سوار نشدن روی گرافیک فیدلیتی خوبیش میتونه همین باشه. الان این بازی چه من بیام بگم برای 20 سال بعد مثلا قبل یا 20 سال بعد قراره بیاد، 20 سال بعد حالا اوکی قطعا مثلا تکنیکا چه میگن ایمپروو خواهند کرد، ولی چیزی نیستش که از دست بره مثلا زننده باشه چشتو بزنه، به خاطر اینکه 720 اگر مثلا 5 سال پیش انگار چشمات 4K بود الان انگار ویژوال نویزه، انگار داره اذیتت میکنه. ترنم ترنم دوتا اردک داشت گوشتن چیتگر بیشتر بقیه دوست باشن. ایو غم چی؟ یه چیزی که توی سری بازیایی که این چند وقت اخیر نه ولی مثلا یه سری بازی انجام ندادم و ناراحتم میکرد این بود که خیلی برین راد شده بودم و همینجور مستقیم میرفتم مثلا من اینو دارم میبینم مستقیم میرفتم اونجا ایکس رو میزدم صحبت بعدی و یه ذره اسلو با قضیه برخورد نمیکردم، یه ذره کند نمیرفتم که look at this environment که البته خب بخاطر بد بودن اون بازی هایی هم بود که داشتم میرفتم، بخاطر اینکه خب فرض کن مثلا تو توی محیط این شکلی میذاره اصلا تو اصلا نگاه میکنی میگی زیباست، خب منتها ولت نمیکنه، این محیط رو رها میکنه نه ولت میکنه نه اونقدر لذت بخشه که حالا بخوای اپریشییت کنی چیزی رو. خب من نسخه یک رو کلا دوست داشتم، نسخه یک واقعا تجربه دوست داشتنی و مهمی بود برام. فیزیک ندارن گاربیج گیم واکنششون نمیدن به من. This game is trash. ولی و یه چیز دیگه هم که میتونم رندوم بگم حالا در حالی که داریم دنبال میسای میگردیم درست من از اون میرفتم ناراحتم. پت هم که نمیشه کرد ترش گیم. میخوام یه کاری که من چیز میکردم مثلا یه فکری که درست میکردم این بود که آقا من از دست دادم، من تجربه اون کودکی رو از دست دادم و آره یه بخشی از حقیقت توش هست ولی چی جلوی منو میگیره که برم دوباره اون بازی ها رو انجام ندم، میرم سراغشون لذت میبرم و شاید حتی بیشتر لذت ببرم، بخاطر اینکه مثلا میگم شما شاید بچگی چیزی بازی کنین فقط واسهتون اتمسفر باشه یه حس خوب باشه، ولی الان که بازی میکنین مثلا به یک سری چیز دیگه توجه کنید، میخواد حالا پلاته باشه، میخواد آرت دایرکشنه باشه، میخواد انیمیشن باشه، میخواد یک چیز خیلی نیش اسپسیفیکی باشه که حالا مثلا بزرگ شدید توی اون گرو کرده علاقتون و یک گرسفی از اون قضیه دارید. مثلا جا تو انتخاب کلماتم دارم میرینم ترکیبی دارم میزنم بعد ولی میدیدم نه اصلا انگار الان که مثلا فرض کن انگار شما تو دهه 80 مثلا تا 90 انیمه ژاپنه خیلی اووی یا خیلی انیمه یا حالت اکسپریمنتال گور وایلنس سکشوال طوری دارن مثلا همش خیلی شبیه همه. خب مثلا یه اتفاقی که افتاد با چیز با دیویل من کرای بیبی وقتی تو اونو میدیدی یا حتی همون اثرهای قدیمی الان میری میبینی بین این اثرهای جدید و جنریکی که دارن مثلا هم پیش هم میان و یک چیز بدی رو شکل میدن یهو یک نفس تازه میگیری انگار اصلا یک breath of fresh air به قولی. و چیکار دارم میکنم نمیدونم دارم حرف میزنم میزه حواسم حسن باید برم و آره خلاصه که هیچ وقت دیر نیست عزیزان اگه چیزی رو میخواید تجربه کنید سراغش برید بازی کنید تجربه کنید. بعضی اثرها یک چیز آل تایم کلاسیکن که هیچ وقت قرار نیست تکراری بشن
و به نظرم گرفتی روشم از همون اثر است. فقط من برم به یه کاری برسم الان میام. یا علی آقا ما رفتیم هم شاممون رو خوردیم و هم یه کاری انجام دادیم و همین بحث شد. واسم جالبه. حالا مطرح میکنم الان. بحث چیز بود، بحث کتاب خوندن بود. من 2 تا وایس گرفتم تلگرام گذاشتم، بعد امروز 5-6 بار برق رفت. واقعا حال نداشتم کتاب بخونم. صرفا یه تیکشو باز کردم ببینم کجا دیالوگ زیاده. بعد مثلا یه چیزی که خیلی حال میده بهم اینه که کاراکتریزیشن مثلا چیز کنم و به هر کاراکتری یه صدایی بدم. منتها وقتی که چیز میشه این قضیه کاراکتر دادن به نظر من تقریبا در هر صورت پیش میاد وقتی با داستان جلو بری و به نسبت اثر متفاوت بود. یعنی بعضی موقع اصلا کاراکترها کلا حال نمیده و همینطوری میری جلو. به نسبت قضیه من همینجورش اوکی ام، ولی مثلا سر ویچر من یادم میرفتم جلو با کاراکترها بیشتر آشنا میشدم، میتونستم یه لحنی هم براش تصور کنم به نسبت شناخت و تصوری که ازشون دارم یا اون شکلی که خود نویسنده خب بعضی موقع شرح میده که آقا مثلا این وقتی صحبت میکنه انگار داره بالا میره و تو همون صدا رو خب بهش میدی و تصور میکنی دیگه. کلا یه سایکولوژی هم پشت این قضیه هست، برای همین اصلا دوست دارم بهش اشاره کنم. ولی اون 2 تا وایس گرفتم چون رندوم بود، معلوم بود که مثلا خب چرا این دیالوگ یه چیز دیگه است، لحن یه چیز دیگه است. بعد سر اون داشتیم صحبت می‌کردیم. حتی به ذهنم رسید این قضیه رو ویدیو کنم، ولی آره بکنم از پازی که خورد تا الان یه نیم ساعت یه ساعتی گذشت. ولی اوکی الان من یک کاتم دوباره بزنم ادامهش میریم. نمیدونم به نظرم نمیدونم چرا جالب اومد اینو تو ویدیو بذارم که مثلا پروسه لس پلی رکورد کردن وسطش یه ایده ویدیو دیگه، یه ایده ویدیو دیگه به ذهنم میرسه و چه میدونم هزار تا اتفاق این وسط میفته باعث میشه یهو لس پلی به هم بریزه. انسجام کلا یوخوموز کلا کنسل اصلا. میدونی ویدیو من زندگی رو کپچر میکنه. هر لحظه ممکنه اتفاق رندوم بیفتن. Who knows? Hey? Who knows what's gonna happen? و نمیشه انسجام داشت در زندگی. بازی به نظرم شاید چیز باشه، شاید برای کسی که یه هوای رویتی راشه 2 استارت کنه اسلو استارت باشه. ولی کلا میخواستم بگم یه ذره این چیزا هم به نظرم برین دمیج میکنه آدمو. همین این ایندیکیتور که برو کجا. خب همین کامان دود لایک چند تا مسیر مگه من ساختیم، این بر راه نیست، از اون بیا طرف مشخصا قرار راه پیدا کنه. So let it be I don't know. اوکی راجب اینا هم یه ویدیو بعدن انشالله. حداقل به نظرم باید یه آپشن باشه که مثلا بتونی آف کنی یا آن کنی اگه میخوای. ولی مثل دیفیکالتی به نظرم، یعنی کارگردان میتونه بگه که آقا اوکی نه من آپشن آن و آف نمیدم، یک تصمیمی دارم، یک انتخابی دارم که یک شکلی اون رو اجرا و عملی میکنم که تا هر تصمیمی بگیری حتی اگه گم بشی هم تجربه درسته. ما تجربه مد نظر رو شما به دست آوردی. سیسیه او مای گاد راستی پرفکت تایمینگ. او مای گاد اینجا دیگه پیک فیکشنه شما نکن. بوم let's go پیک کانتنت. یه لحظه آرش فرصت رخصت بلکه آخه زدم اصلا مشکله میگه زدم. امیدوارم کامبته هم میرادار بیشتر چیز شده باشه، روش کار شده باشه. باید دید تو نسخه 1 اون کنترله و اون رپتیتیو بودن یک سری جاها خراب میکرد کارو. ای بابا
این ور یکی داره اشک میریزه. آیا ما یه کار دیگه هم که میتونیم بکنیم چرا لودینگ اینقدر طولانیه؟ البته این نابود کردن فکر کنم بودن میخواد بده و انجام نمیده. اوکی آزادی عمل یه ذره نداریم اولش دیگه. اوکیه دوست دارم ببینم چقدر چیزای ادوانسری داره توی موومنتش نسخه دو. بعد ببینم چند سال فاصله داشتن این دوتا با هم. 2012 میاد و 5 ساله و 5 سال دیولپمنت. حالا ممکنه خب 5 سال کامل دیولپمنت نبوده باشه توی دیولپمنت، مثلا که یه سری از سرا رو ما میشنویم که این 8 سال توی دیولپمنت بوده ولی مثلا 5 سال توی پری پروداکشن بوده، یا مثلا آیدیای صرفا شکل گرفته. حالا نمیدونم دقیقاً چه جوریه، باید بیشتر سرچ کنم. نمیخواستم اونقدر سرچ کنم چون اینطوری بودم که حتی راجع به گرافیتی روش یکم اگه توی چنلم ویدیوش نگاه کنید اونقدر صحبت نکردم، خیلی سخت صحبت کردم وقتی اینطوری بودم که داستانش رو نسبت دیگه من چی بگم دورو باید برم. اینو الان من میتونم چیز کنم. شما زبده رو که نگه میداری سرعت میده به اون فال داونت و حس میکنم اینو الان من بدونه چجوری میتونم ببینم. پاور اپ هنوز قفل داره نمیتونم ببینم. ببینم که چه چیزایی اضافه کردن این حرفا. جلوتر با آزادی عمل بیشتر. به خدا من چیز کردم. یاد گرفتیم آقا، یاد گرفتیم. مای فاکینگ گاد. اوکی دیگه بالاخره. I don't know. whatever. اصلا بازیه که کلا واسه لیتس پلی حتی شاید اونقدر خوب نباشه، بخاطر اینکه بازی هی با پاور اپ های بیشتر خودش رو نشون میده. حالا چه با ساید اکتیویتی ها و گیم ها و چالش هایی باشه که داره که نسخه یکی هم داشته به نظرم فان بود و من همشون رو میرفتم، اکشن چندشون نرفتم. یا کلا ابیلیتی هایی که باز میکردم و پاور اپشون میکردم و همه چی خیلی بهتر و اسموفتر میشد و اولش تو اینقدر محدودی که خب دیگه شاید نشون نده. حس قضیه به نظرم اوکیه. حالا امیدوارم مثل نسخه یک یا حالا هر کدوم باشه به نظرم همینه، اینطوری نباشه که موقع دیدن چیز باشه سرتون گیج کنه و مثلا اذیت کنه ولی موقع بازی کردن کاملا اوکیه و مثل بعدی نمیده. حتی یکم اوکی بود. نایس عالی. لاکان فیلز فست. لاکان الان ما اینو آقا راضیم. اصلا به چی چیز کرد لیلس؟ الو داداش یه اشتباه شد. آقا لاکانه خیلی خوبه، سری لاکان میکنه رو چیز بعدی. اصلا واقعا حسش ساتورن 91 خیلی بهتره. حالا این ابیلیتی دیگه هم همینقدر حس بهتر و خوبی بده نسبت به نسخه یک عالی میشه. خب فعلا این بخش قضیه رو اوکیه بذارم. اوکیه من فقط میخوام چیز کنم، میخوام ببینم یه موقعیتی قرار بگیره. چیز کلا اوکی نسبت به نسخه یک خیلی اوکی. و اینم حتی به نظرم تو نسخه یک باز اونقدر چیز نبود. اینم اگه خوب در اومده باشه جالبی میشه. جالبی میشه. لاکانه واقعا
حالا اگه مثلا این نسخه یک بود حس میکنم اونورتر می بود، حالا شاید یه ذره اون حسی که دارم حالا مثلا خیلی الان چیز باشه، ولی راضی. میبینی همونه، پرمیسش همونه، کامبت همونه، اینپوتی که من دارم میزنم همونه، ولی چقدر حس بهتری میده نسبت به نسخه یک، به خاطر اینکه مثلا اون لاکانه بهتر شده، چون انیمیشنه بهتره، این بهتره، اون بهتره، جمع همه اینا همون چیز رو داره مثلا چند برابر حداقل برای من فعلا بهتر میکنه، یا قابل تحمل‌تر، راحت‌تر. وای وای اینا از اول اومدن، از اول تو اینه نمیاره قراره به من بدی، اگه از اول قراره تو اینه نمیاره به من بدی جلوتر قراره چیکار کنی ها، جلوتر قراره چیکار کنی. آه نه بیا بالا بیا بالا. حالا بابا رو همین لاک کن دیگه. این به نظرم باید چه دکمه داشت، مثلا یه دکمه داشت وقتی رو همون لاک میکرد میگفتی که ببین آقا رو همون لاک بذار بمونه، لاک بذار رو همون لاک بمونه و مثلا غمت نباشه. خب شما مردی یا نه؟ پیس 10 تایم faster and better حداقل تا الان نسبت به نسخه یک. و آقا حل من این کاتسین هم میذارم اینم پخشه، ولی دیگه لیست پلی به نظرم تا همینجا بسه. کل قولی که اثر به شما میده و کل چیزی که قراره به شما ارائه بده همینه. حالا یه سری ادوانسر میشه، نمیدونم چقدر به نسبت نسخه یک بزرگتر باشه، امبیشس، جاه طلبتر باشه، سایت کوئستا و اون اکتیویتی هایی که قرار داشته باشه چقدر میتونه فانتر باشه، عجیب و غریبتر باشه. عجیب و غریب نه که مثلا یاکوزا تاری، منظورم اینه که مثلا حالا چه چالشی باشه، چه از نظر فانش باشه، چه جوری میخواد با این چیزا بازی کنه. سایت کوئستا قرار چقدر بهتر باشه، با پلاته قرار چطور بریم جلو. اگه من فول گیم گذاشتم که گذاشتم، اگه نذاشتم به همین لتس پلی با همین لتس پلی در قضیه رو خاتمه میدم. حقیقتا چندین تا دلیل دارم، یعنی به جز اون چیزی که اول ویدیو گفتم چندین تا دلیل دارم که بخوام فول گیمو بیخیال شم. یعنی سخت بودن قضیه یه بخششه که من هنوز ویدیوام تو 2024 720 و با این بیت ریت کم و افتضاح یه بخش قضیه است. اینکه وب کم نمیذارم تو فول گیما یه بخش قضیه است. اون کاتای خیلی زیادی که میزنم و یک واکتور 100 ساعته میشه 9 ساعت بازم خیلی سخت آپلودش میکنم یه بخش قضیه است. و این بخش های زیاد قضیه باعث میشه که حس کنم لتس پلی خیلی اپروچ بهتری خواهد بود که من بخوام یه لتس پلی از اون گیمایی که مثلا حال میکنم یا امتحان میکنم چنلم داشته باشم. حالا راجبشون تونستیم بیشتر صحبت میکنم، چه تو همون ویدیو باشه فرست ایمپرشن چه یه ویدیو دیگه بدم که اوکی مثلا یک تصویر کلی که من از اون قضیه دارم بعد من مثلا حالا یک سری چیزا. و امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید، این حرفا اذیت نکرده باشی. بازم پیشنهاد میکنم واقعا گیم رو پیشنهاد میکنم، داستانش هم واقعا خوبه، یعنی گراویتی راش یک داستانش خوبه. حتی یه چیزی که اذیتم کرد تو گراویتی راش یک این بود که اینجوریام وای نگو تو ممکن بوده هیچ وقت نسخه 2 نیاد، چون اصلا معلومه تو رو نسخه 2 حساب کردی واسه اینکه یه سری چیزا رو جواب بدی و کامان چیز خوبی ساختی، چیز خوبی در آوردی، ورد بیلدینگ، چیزایی که چیدی، یه سری کانسپتات باحال. آقا منو رها نکن. باید دید. الان ابیلیتی ها رو هم میچینیم ببینیم و آقا جالب شد. فایتینگ اسکیل، گراویتی کیک، فلان، ایویژن، گراویتی اسلاید. من اینو میخوام قطعا. اسپیشال اتاک نمیتونم اینا رو ببینم. این ابیلیتی هم چیزا هم باحال شده، یویه رو هستم باحاله. 100 تا دقیقا میخواد از پاور کردن یا علی. حالا اینا رو انتخاب میکنم اوکی دیگه، گفتم میرم ببینیم. حالا مپ بازیه نایس، مپ بازی هم جالبه، بله مپ بازی زیبا. آقا همه چیز زیبا، راضی کننده دیگه. مپ هم خواهیم روش گیج نزنیم رو ساعت. حالا اونقدر چیز نیست چون در ساعت نشون میده. الان مثلا آقا من اینو انتخاب میکنم
و نشون میده دیگه نیاز نیست من باید گراویتی میزنم دیگه، مسیری نیستش که بخوام طی کنم، همونو مستقیم میگیرم میرم. ولی آره امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشین، حرفا چیزی جا نمونده باشه، اونقدر که نیازه نشون داده باشم. امیدوارم کمکاری نکرده باشم، بخاطر اینکه من نمیدونم تو بازی قرار چی رخ بده، ممکنه دقیقاً 10 دقیقه دیگه فان ترین لحظه گیم باشه و من همین الان دارم رکورد رو قطع میکنم. دوباره میخوام رکورد کنم ولی چهاردم جا نشه باشم دیگه پاک میکنم با این تصور، با خیالی که قرار نیست که فول گیم بذارم. همین، ممنون که تماشا کردید و شب و روزگار خوش.